اینجا کربلا، اینجا نینوا، اینجا کربلا، اینجا نینوا. حرم ابا عبدالله، حرم ابا عبدالله، حرم محترم ابا عبدالله، حرم محترم ابا عبدالله. به گوش به گوش همه خموش، وارد می شود ملائکه مقرب خدا، انبیا و اولیا به دربار شاهنشاه، شاهنشاه. اعلی حضرت حسین ابن علی، اعلی حضرت حسین ابن علی، اعلی شوکت حسین ابن علی، اعلی هیبت حسین ابن علی، اعلی شوکت حسین ابن علی. آدم صفی الله، نوح نبی الله، ابراهیم خلیل الله، اسماعیل ذبیح الله، موسی کلیم الله، عیسی روح الله. جلوتر از همه علی و فاطمه، پشت سر رسول خاتم میخوانم همه با حسین، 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 این نغمه هر لحظه جبرائیل است، این نغمه هر لحظه جبرائیل است، این صدا صدای سور اسرافیل است. حسین، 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 حسین.